ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. در گفتار پیشین با شنونده های عزیز به آنجا رسیدیم که شاه اردشیر مهتران ایران را گرد آورد و پند و اندرز کرد. پس با مردمی خویش زبانی راست گشاد و نصیحت های دلپذیر داد که یزدان پرستی، دانشخواهی، شناختن قدر سخن، از گناه ترسیدن، عیبجو نبودن از آن جمله است. گفت که مهتر با مهتریش زیاد نبالد و کهتر از کهتریش افزون ننالد. همه باید رو به عدل و داد بیارند و دامانی کیش و دادار بدارند. سپس با هم شنیدیم که چون یک مرد پیر که نامش خراد و زبانش پر از داد بود، زبان به توصیف شاه اردشیر کشاد، عدل و داد و دانش و خرد او را ستایش ها کرد. حکیم طوسی نیز سخن از بی‌وفایی روزگار راند و شهریار اردشیر را نمونه عبرت آورد که از خود دادوری و نیکنامی ماند. بعداً سخن از آن بود که چو سال اندر آمد به 78، جهاندار بیدار بیمار گشت و پسرش شاپور را نزد خود خوانده پندها داد. گفت که در جهانگیری باداد بوده است و قدر اجداد افزوده است و با بسا رنجها فراوان گنجها گرد آورده است که اینک همه در اختیار اوست. چون بر تخت نشیند اولا باید شاهی با دین و خدا ترس باشد، چون که نه به تخت شاهی بود دین به پای، نه به دین بود شهریار به جای. بعداً باید بیدادگری نکند، به هنر را هرگز از هنرمند بالا نگذارد، با گنج خویشی نکند و در تلاش مال جهان کوششی بیشی. دروغ و خشم نیز مرگ پادشاه است که عدل و داد را میکشد و کشور را به خرابی میکشد. شاه اردشیر با علم تخمین میزند که 500 سال بعد بزرگی کینژادان به پایان میرسد، زیرا فرزندان از پدر سر میپیچند و رای و دانش را یکسو مینهند، زیر دست را تنگ و یزدان پرست را خار می‌دارند و عاقبت کشور را به ویرانی می‌گذارند. و می‌خواهد از خداوند که باشد ز هر بد نگهدارتان، همه نیک نامی بود یارتان. با همین بعد 40 سال و 2 ماه کلاهداری شاه اردشیر بابکان جهان را پدرود گفت و تخت و تاج را به پسرش شاپور سپرد. پیش از آن که به قرائت داستان نوبتی بپردازیم، موافق عنعنه شاهنامه خوانیمان گفته ساطع ملغزاده نویسنده زبردست تاجیک و مؤلف رمن زیبای از روزگار حکیم فردوسی را می آوریم. استاد فرمودند شاهنامه
تنها کتابی بزم و رزم، دلاوری و قهرمانی نیست، بلکه در برابر این همه پندنامه، اخلاقنامه و دستور آموزش خلق و اطوار حسنه، خصلت و خصوصیات نیک آدمی می باشد. اینک شروع میکنیم با داستان پادشاهی شاپور اردشیر. گوینده ها نظر یزدانی، حاجی اسماعیل پیر محمدزاده، گلرخسار صفی، عبدالرشید خوجمقلوف و بنده. پادشاهی شاپور اردشیر 31 سال و 1 ماه و 2 روز بود. بر تخت نشستن شاپور. چو بنشست شاپور بر تختی داد، کلاه دلفروز بر سر نهاد. شدند انجمن پیش او بخردان، بزرگان فرزانه و موبدان. چنین گفت که نامدار انجمن، بزرگان با دانش و رایزن. منم پاک فرزندی شاه اردشیر، سراینده دانش و یادگیر. همه گوش دارید فرمان من، مگردید یک تن ز پیمان من. و از این هرچی گویم پژوهش کنید، اگر خام باشد نکوهش کنید. چو دیدم کنون راه سود و زیان، دو بخشش نهاده شدن در میان. یکی پادشاه پاسبان جهان، نگهبان گنج کهان و مهان. اگر شاه با داد و فرخ پی است، خرد بیگمان پاسبان وی است. خرد پاسبان باشد و نیک خواه، سرش برگذارد ز ابری سیاه. همه جستنش داد و دانش بود، ز دانش روانش برآمیش بود. دیگر آن که با آزمون خرد، بکوشد که با داد گرد آورد. بدانش ز یزدان شناسد سپاس، خنک مرد دانا و یزدان شناس. به شاهی خردمند باشد سزا، به جای خرد زر بود بی بها. توانگر بود هر که خشنود گشت، دل آرزو خانه دود گشت. کرا آرزو بیش تیمار بیش، بکوش و منه میوه آز پیش. با آسایش و نیک نامی گرای، گریزان شو از مردی ناپاک رای. به چیزی کسان دست یازد کسی، که بهره ندارد ز دانش بسی. مرا بر شما زان فزون است مهر، که اختر نماید همه بر سپهر. همان رسم شاهی بلند اردشیر، به جای آورم با شما ناگزیر. ز دهقان نخواهم جز از 31، درم تا به لشکر دهم اندکی. مرا شهر و هم گنج آباد هست، دلیری و مردی و بنیاد هست. ز چیزی کسان بی نیازیم نیز، که دشمن بود دوست از بهر چیز. بر ما شما را کشاده است راه، و مهریم بر مردم دادخواه. به هر سو فرستیم کارآگهان، بجوییم بیدار کاری جهان. نخواهیم هرگز جز از آفرین، که بر ما کند موبدی پاک دین. مهان و کهان پاک برخاستند، زبانها به خوبی بیاراستند.
به شاپور بر آفرین خواندند، زبرجد به تاجش برافشاندند. همان تازه شد رسم شاه اردشیر، بدو شاد گشتند بر ناو و پیر. رزم شاپور با رومیان. و از آن پس پراکنده گشت آگهی، که بیکار شد تخت شاهنشهی. بمرد اردشیری خردمند شاه، و شاپور بسپرد تخت و کلاه. خروش برآمد ز هر مرز و بوم، ز قیدافه برگشته شد تا بروم. چو آگاهی آمد به شاپور شاه، بیاراست کوس و درفش و سپاه. همی راند تا پیش بالوینه، سپاهی سبوک به هیون و بنه. سپاه ز قیدافه آمد برون، که از گرد خورشید شد تیرگون. ز بالوینه همچنین لشکری، بیامد سپهدارشان مهتری. برانوش بود نام آن پهلوان، سوار سرافراز و روشن روان. که بودی بری قیصران ارجمند، کمند افگن و نامدار و بلند. چو برخاست آواز کوس از دو روی، ز قلب اندر آمد گوی نامجوی. و از این سو بشد نامدار دلیر، کجا نام او بود گرشاسپ شیر. برآمد ز هر دو سپه کوس و غو، بجنبید در قلب شاپور گو. ز بس ناله بوق و هندی درای، همی چرخ ماه اندر آمد ز جای. تبیره ببستند بر پشت پیل، همی بر شد آواز اسپان 2 میل. زمین جنب جنبان شد و ابر گرد، چو آتش درخشان سنان نبرد. روان کجا با خرد بود جفت، ستاره همی بارد از ابر گفت. برانوش جنگی به قلب اندرون، گرفتار شد با دل پر ز خون. و آن رومیان کشته شد 3000، به بالوینه در صفی کارزار. 1200 گرفتار شد، دل رومیان پر ز تیمار شد. فرستاد قیصر یکی یادگیر، به نزدیک شاپور شاه اردشیر. که چندین تو از بحر دینار خون، بریزی تو با داوری رهنمون. چی گویی چو پرسد روزی شما، چه پوزش کنی پیش پروردگار. فرستیم باژ چنان هم که بود، بر این نیز درد نباید فزود. همان نیز با باژ فرمان کنیم، ز خویشان فراوان گروگان کنیم. ز بالوینه باز گردی رواست، فرستیم با باژ هرچت هواست. همی بود شاپور تا باژ و ساو، فرستاده قیصر 10 انبان گاو. غلام و پرستار رومی 1000، گرانمایه دیبا نه اندر شمار. و بالوینه در ببود روز 7، ز روم اندر آمد به اهواز رفت. یکی شارسان نام شاپور کرد، که گویند با داد شاپور گرد. همی برد 1 سال از آن شهر رنج، بپردخت با رنج بسیار گنج. به پارس اندرون شارسانی بلند، برآورد پاکیزه و سودمند. دری خوزیان دارد این بوم و بر،
که دارند هر کس برو برگذر. کهندیش به شهری نیشاپور کرد، برآورد و پرداخت از روز ارد. همی برد هر سو برانوش را، بدو داشتی در سخن گوش را. یکی رود بود پهن در شوستر، که ماهی نکردی برو برگذر. برانوش را گفت گر هندسی، پول سازی آن جایگه چون رسی. که ما باز گردیم و این پول بجای، بماند بدانایی رهنمای. برش کرده بالای این پول 1000، بخواهی ز گنج آن چی خواهی بکار. تو از دانش فیلسوفان روم، بکار آر چند بدین مرز و بوم. چو این پول براید سوی خان خیش، برو تازی باش مهمان خیش. ابا شادمانی و با ایمنی، ز بد دور و از دست آهرمنی. بکار اندر آمد برانوش مرد، به 3 سال آن پول تمامی بکرد. چو شد پول تمام او ز شستر برفت، سوی خان خود روی بنهاد تفت. اندرز کردن شاپور پسر خود ارمزد را. همی بود شاپور با داد و رای، بلند اختر و تخت شاهی بجای. چو 3 سال بگذشت و بر سر 2 ماه، پراکنده شد فر و اروند شاه. بفرمود تا رفت پیش ارمزد، بدو گفت شد زرد روی فروزد. تو بیدار باش و جهاندار باش، ابرداد همواره سالار باش. نگر تا به شاهی نداری امید، بخوان روز و شب دفتر جمشید. بجز داد و نیکی مکن در جهان، پناه کهان باش و فر مهان. به دینار کم ناز و بخشنده باش، همان داد ده باش و فرخنده باش. مزن بر کم آزار بانگ بلند، چو خواهی که بختت بود یارمند. همه پند من سر به سر یاد گیر، چنان هم که من دارم از اردشیر. بگفت این و رنگی رخش زرد گشت، دل مرد برنا پر از درد گشت. چی سازی همه زین سرای سپنج، چی نازی به نام و چی یازی به گنج. تو را تنگ تا بود بهر است و بس، خورد رنج تو ناسزاوار کس. نگیرد ز تو یاد فرزند تو، نه خویشان نزدیک و پیوند تو. ز میراث دشنام یابی تو بهر، هم از زهر شد پاسخ پای زهر. به یزدان گرا و سخن زو فزای، که اوی است نیکی ده و رهنمای. درود است تو بر گور پیغمبرش، که صلوات تاج است بر منبرش. پادشاهی ارمزد شاپور 1 سال و 2 ماه بود. سر گاه و دیهیم شاه ارمزد، بیارایم اکنون چو ماه ارمزد. ز شاهی برو هیچ تاوان نبود، بدان بود که عهدش فراوان نبود. چو بنشست شاه ارمزدی بزرگ، به آبیشخور آمد همه میش و گرگ. چنین گفت کی نامور بخردان، جهان دیده و کار کرده ردان.
چو یزدان نیکی دهیش نیکوی به ما داد و تاجی سر خسروی. بکوشیم تا نیک آریم و داد خنک آن که پندی پدر کرد یاد. به نیکی کنم ویژه انبازتان نخواهم که بی من بود رازتان. بدانید کان کس که سرکش بود بری مهتران سخت ناخوش بود. ستیزه بود مرد را پیش رو بماند نیازش همه ساله نو. همان رشک شمشیر نادان بود همیشه برو بخت خندان بود. وگر هر که دارد ز هر کار ننگ بود زندگانی و روزیش تنگ. دری آز باشد دل سفله مرد بری سفلگان تا توانی مگرد. هر آن کس که دانش نیابی برش مکن رهگذر تازی بر درش. دل دار زنده به فرهنگ و هوش به بد در جهان تا توانی مکوش. خیرت همچو آب است و دانش زمین بدان کین جدا وان جدا نیست از این. دل شاه که از مهر دوری گرفت اگر تیره گردد نباشد شگفت. هر آن کس که باشد مرا زیر دست همه شادمان باد و یزدان پرست. و خوشنودی کیردگار جهان خیرد یار باد آشکار و نهان. خیردمند با مردم پارسا چو جای سخن راند از پادشاه. هم از سخته باید که راند سخن که گفتار نیکو نگردد کهن. نباید که گویی بجز نیکویی وگر بد سراید کسی نشنوی. ببیند دل پادشاه راز تو همان بشنود گوشش آواز تو. چه گفتان سخنگوی پاسخ نیوش که دیوار دارد به گفتار گوش. همه انجمن خواندند آفرین بران شاه بینادلی پاک دین. پراکنده گشتان بزرگ انجمن همه شاد از آن سر به سایه فکن. همان رسم شاپور شاه اردشیر همه داشت آن شاه دانش پذیر. جهان سراسر بدو گشت شاد همه داشت آن شاهی با بخش و داد. همه راند با شرم و با داد کار چنین تا برآمد بدین روزگار. بگسترد کافور بر جای مشت گل ارغوان شد به پالیز خشک. اندرز کردن ارموز و مردن. چدانیست که از مرگ نتوان گریخت بس آب خونین ز نرگس بریخت. پسر بود مرو را یکی خویش کام خردمند خواندیش بهرام نام. بگسترد فرش اندر ایوان خویش بفرمود تا رفت بهرام پیش. بدو گفت کی پاکزاده پسر به مردی و دانش برآورده سر. به من ناتوانی نهاده است روی که رنگی رخم کرد همرنگی موی. خم آورد بالای سروی سهی گلی سرخ بگریفت رنگی بهی. چو روزی تو آید جهاندار باش خردمند باش و بی آزار باش. نگر تا نپیچی سر از دادخواه نبخشی ستمگارگان را گناه. زبان را مگردان به گردی دروغ
چو خواهی که تاج از تو گیرد فروغ. روانت خرد باد و دستور شرم، سخن گفتنت خوب و آواز نرم. خداوندی پیروز یاری تو باد، دلی زیر دستان شکاری تو باد. بینی کینه و دور باش از هوا، مبادا هوا بر تو فرمان روا. سخنچین و بیدانش و چارگر، نباید که یابند پیشت گذر. زنادان نیابی بجوز بدتری، نگر سوی بیدانشان ننگری. چنان دان که بی شرم و بسیار گوی، ندارد به نزد کسان آبروی. خرد را میهو خشم را بنده دار، مشو تیز با مردی پرهیزگار. نگر تا نگردد بگردی تو آز، که آز آورد خشم و بیم و نیاز. همه بردباری کن و راستی، جدا کن ز دل کژی و کاستی. بپرهیز تا بد نگردد نام، که بدنام گیتی نبیند بکام. ز راه خرد هیچ گونه متاب، پشیمانی آرد دلت را شتاب. درنگ آورد راستی ها پدید، ز راه هنر سر نباید کشید. سری بردباران نیاید به خشم، ز نابردنی ها بتابند چشم. وگر بردباری ز حد بگذرد، دلاور گمانی به سستی برد. هر آن کس که باشد خداوندی گاه، میانجی خرد را کند بر دو راه. نه تیزی نه سستی به کار اندرون، خرد باد جان تو را رهنمون. نگه دار تا مردمی عیب جوی، نجوید ز کردار شاه آبروی. ز دشمن مکن دوستی خواستار، وگر چند خواند تو را شهریار. درختی بود سبز و بارش کبست، اگر پای گیری سر آید به دست. اگر در فرازی و گر در نشیب، نباید نهادن سر اندر فریب. به دل نیز اندیشه بد مدار، بداندیش را بد بود روزگار. سپهبد کجا گشت پیمان شکن، بخندد بر او نامدار انجمن. خرد گیر کارایشی کاری توست، نگهداری گفتار و کرداری توست. هم آرایشی گنج و تاج و سپاه، نماینده گردشی خور و ماه. نگر تا نسازی تو با ناز و گنج، که بر تو سراید سرایی سپنج. مزن رای جز با خردمند مرد، ز آیین شاهان پیشین مگرد. به لشکر بترسان بداندیش را، به ژرفی نگه کن پس و پیش را. ستاینده کو ز بحر هوا، ستاید کسی را همی ناسزا. شکستی تو جوید هم از آن سخن، ممان تا به پیشی تو گردد کهن. کسی کش ستایش نیاید به کار، تو او را ز گیتی به مردم مدار. که یزدان ستایش بخواهد همی،
نکوهنده را دل بکاهد همی. هر آن کس که او از گنهگار چشم، بخوابید و آسان فرو خورد خشم. فزونیش هر روز افزون شود، شتاب آورد دل پر از خون شود. هر آن کس که از آب دریا نبرد، بجوید نباشد خردمند مرد. کمان دار دل را زبانت چو تیر، تو این داستانی من آسان مگیر. کشاده برت باشد و راست راست، نشانه بینی زان نشان کت هواست. زبان و دلت با خرد راست کن، همی ران از آن سان که خواهی سخن. هر آن کس که اندر سرش مغز بود، همه رای و گفتار او نغز بود. هر آنگه که باشی تو با رای زن، سخنها بیارای با انجمن. گرت رای با آزمایش بود، همه روزت اندر فزایش بود. شود جانت از دشمن آژیرتر، دل و مغز و رایت جهانگیرتر. کسی را کجا پیش رو شد هوا، چنان دان که رایش نگیرد نوا. اگر دوست باشد تو را تازه روی، بیفزایدش نازش و رنگ و بوی. تو با دشمنت رخ پرآژنگ دار، بداندیش را چهره بیرنگ دار. به ارزانیان بخش هرچت هواست، که گنجی تو ارزانیان را سزاست. بکش جان و دل تا توانی ز رشک، که رشک آورد گرم و خونین سریشک. هر آنگه که رشک آورد پادشاه، نکوهش کند مردمی پارسا. چو اندرز بنبشت فرخ دبیر، بیاورد و بنهاد پیشش وزیر. جهاندار برزد یکی بادی سرد، شد آن لعل رخسار چون برگی زرد. چو رنگین رخی شاه زرفام گشت، از آن درد و غم بحری بهرام گشت. 40 روز شد سوگوار و نژند، پر از گرد و بیکار تختی بلند. چنین بود تا بود گردان سپیر، گهی پر ز درد و گهی پر ز مهر. شبی اورمزد آمد از ماه دی، ز گفتن بیاسای و بردار می. پادشاهی بهرام ارمزد 3 سال و 3 ماه و 3 روز بود. بر تخت نشستن بهرام و اندرز کردن به سرداران و سپری شدن روزگارش. کنون کاری دیهیم بهرام ساز، که در پادشاهی نماند او دراز. چو بهرام بنشست بر تخت زر، دل و مغز جوشان ز درد پدر. 3 سال و 3 ماه و بسر بر 3 روز، بدو شاد بود تخت گیتی فروز. همه نامداران ایرانیان
برفتند گریان کمر بر میان، برو خواندند آفرین خدای، که تا جای باشد تو مانی بجای. که تاجی کیی تا رکد را سزاست، پدر بر پدر تاج شاهی تو راست. رخی بدسگالان تو زرد باد، وزان رفته جان تو بی درد باد. چنین داد پاسخ که ای مهتران، سواران جنگی و کنداوران، ز دهقان و از مرد خسرو پرست، بگیتی سوی بد میازید دست. ببینید که این چرخ ناپایدار، نه پرورده داند نه پروردگار. سراسر ببندید دست هوا، هوا را مدارید فرمان روا. هوا مرد را خار و بیبر کند، بگیتیش چون مرغ بیپر کند. کسی کو بپرهیزد از بدکنش، نیالاید اندر بدیها تنش. بگیتی درون شاد و خورم بود، برفتن ز دشمن ابی غم بود. پناه بود گنج را پادشاه، نوازنده مردم پارسا. تن شاه دین را پناه بود، که دین بر سری او کلاه بود. پناه به از دین نباشد همه، ابی دین نشاید تو را زدمه. خنک آن که در خشم هوشیارتر، همان بر زمین او به آزارتر. گهی تنگ دستی دلش شاد و راد، جهان بیتنی مرد دانا مباد. که بر دشمن بر توانا بود، به پی نسپرد ویژه دانا بود. به دانایی اندر جهان بسپرد، هم از سوی دانش همی بگذرد. ستیزه نخوب باید از نام جوی، بپرهیز و گرد ستیزه مپوی. سپاهی و دهقان و بیکار شاه، چنان دان که هر سه ندارند راه. به خواب اندر است آن که بیکار گشت، پشیمان شود چون که بیدار گشت. ز گفتار نیکو و کردار زیشت، ستایش نیابی و خرم بهشت. همه راست گویید و نیکی کنید، دل نیک پای مردمان مشکنید. مرا گنج و دینار بسیار هست، بزرگی و شاهی و نیروی دست. خورید آنچه دارید و آن را که نیست، بدانید که از گنجداران یکیست. سری بدره ما کشاده است باز، نباید که ماند کس اندر نیاز. تخت سپردن بهرام ارمزد پسر خود بهرام را و مردن. یکی پور بودش دلارام بود، ورا نام بهرام بود. بیاورد و بنشاندش زیر تخت، بدو گفت کی سبز شاخی درخت. نبودم فراوان من از تاج شاد، همه روزگار تو فرخنده باد. نکردیچ با من وفا تاج و تخت، تو فرخنده بادی و فیروز بخت. سراینده باش و فزاینده باش، شب و روز با رامش و خنده باش. چنان رو که پرسد روز شمار، نپیچی سر از شرم پروردگار. به داد و دهش گیتی آباد دار، دلی زیر دستان خود شاد دار. که بر کس نماند جهان جاویدان، چی بر شهریاران چی بر موبدان. چو بهرام گیتی به بهرام داد، پسر مر ورا دخمه آرام داد. تو از چرخ گردان مدان این ستم، جز از باد چیزی نیاید بدم. چنین بود تا بود چرخی روان، با اندیشه رنجه چی داری روان.
چی پویی چی جویی چی شاید بودن، بر این داستانها نشاید زدن. روانت کمازار و فرتود نیست، نشستی تو جز تنگ تابود نیست. اگر مرگ دارد چنین طبع گرگ، پر از می یکی جام خواهم بزرگ. یکی سرو قد و سیمین بدن، دلارام و خوشخو و شیرین سخن. سمن بو و زیبا رخ و ماه روی، چو خورشید دیدار و چون مشک بوی. شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. تهیه‌گر خیرالله ابراهیم، منظم آواز معرفت خالق، صدابردار برنای نظام. شاد و پیروز باشید.